سلام، امیدوارم کالتون خوب باشه. تو این ویدیو قرار هستش که ما جعبه گشایی بکنیم از اوسمو موبایل 3، گیمبالی که مخصوص گوشی های موبایل ساخته شده تا بتونیم تصاویر بهتری رو بگیریم. تو این ویدیو ببینیم داخل جعبهش چی هستش و بررسی بکنیم ببینیم آیا ارزش خرید رو داره یا نه. من ایمان جانپور هستم از وبسایت بکنیم.com. با من همراه باشید. اوسمو موبایل توی 2 تا پک ارائه میشه، یکی پک کمبو هست و یکی پک استانداردش که ما تو این جعبه گشایی پک کمبو رو جعبه گشایی میکنیم. از لحاظ سخت افزاری هیچ تفاوتی با هم ندارن و فقط پک کمبو یک کیف اضافه و یک سه‌پایه اضافه تر داره. بریم جعبه گشایی کنیم ببینیم داخل جعبهش چی هست. خب دیگه دوستان، الان موقعش هستش که بریم بیرون و توی فضای باز تست کنیم ببینیم که کاراییش چطور هست و چقدر به ما کمک میکنه توی چه تصویر برداری چه عکاسی. اونجا ویژگی‌هاشو بیشتر بررسی میکنیم. دوستان اومدیم که تست بکنیم این گیمبال رو. وظیفه گیمبال گرفتن لرزش های افقی و عمودی در تصویر برداری ویدیویی هستش. اینجا تست میخوایم بکنیم ببینیم با گیمبال چه تصویری و بدون گیمبال چه تصویری رو میتونیم داشته باشیم.
یکی از قابلیت‌های دیگه اسمو موبایل 3 قابلیت اکتیو ترک هستش که این قابلیت روی سوژه قفل میکنه یا اون آبجکتی که شما دارین و اون آبجکت موقعی که حرکت بکنه گیمبال هم اون رو دنبال میکنه، دوربین رو دنبال میکنه و نمیذاره که از داخل کادر خارج بشه. این امکان خوبیش این هستش که شما میتونید تنهایی جایی که هستین از خودتون تصویر بگیرین بدون این که نیاز به کمک کسی داشته باشین و راحت بتونین تصاویر خودتون رو ضبط بکنین. تو زمینه عکاسی شاید یکی از جذاب‌ترین قابلیت‌هایی که داره اسمو موبایل 3 قابلیت پانوراما هستش. نه پانورامای 360 درجه بلکه پانورامایی که از 9 عکس کنار هم تشکیل شده و یه تصویر خیلی بزرگ رو براتون به ارمغان میاره. بریم تست کنیم این قابلیت رو ببینیم چطور انجام میشه. فقط کافیه کادرتون رو ببندین و روی حالت پانوراما قرار بدین و دکمه عکس گرفتن رو بزنیم. گوشی به صورت خودکار شروع میکنه به عکس گرفتن و 9 تا عکس متوالی از 3 تا بخش میگیره و اینها رو کنار هم جنریت میکنه یا به هم فشرده میکنه و کنار هم میذاره تا یه عکس خیلی بزرگ حاصل این عکاسی بشه. خب دوستان بررسی کردیم و دیدیم که چه کاربردهایی داره این گیمبال و چقدر میتونه به ما کمک بکنه. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. سعی میکنیم اگر بشه با گیمبال های شرکت های دیگه یه مقایسه‌ای داشته باشیم که اگر قصد خرید داشتین بتونین خرید هوشمندانه تر رو انجام بدیم. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. حتما ما رو لایک و سابسکرایب کنین، کامنت یادتون نره و تو اینستاگرام هم میتونین مطالب کوتاه‌تر و جامع‌تری از آموزش عکاسی رو دنبال بکنید. پیج اینستاگرام ما رو هم دنبال بکنید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.